سلام، من منوچهر هستم و در پادکست بازگوی مطالبی که برای من جالب بوده رو با شما هم در میون میگذارم. در این اپیزود میخوام در مورد همرنگی با جماعت صحبت کنم. موضوعی که شاید خیلی از ما در مواقعی تجربهش کرده باشیم. مواقعی که در جمع عده افرادی هستیم که عقیدهشون با ما متفاوت هست و ما جرئت نمی کنیم عقیده خودمون رو که مخالف اونهاست بیان کنیم. از ترس اینکه توسط اون جمع قضاوت بشیم یا طردمون کنن. روانشناسای زیادی روی این موضوع کار کردن که معروف‌ترین اونا شخصی است به نام دکتر سولومون اش. آقای اش در سال 1907 در یک خانواده یهودی در لهستان به دنیا اومد و در سال 1920 همراه خانواده‌اش به آمریکا مهاجرت و در شهر نیویورک اقامت کرد. در همین شهر تا مقطع دکترای روانشناسی درس خوند و در همین زمینه هم تحقیقات جالبی رو انجام داد. یکی از کارهایی که انجام داده و معروف شده آزمایشی است به نام کانفورمیتی اکسپریمنت یا آزمایش همرنگی با جماعت. حالا اینکه چرا ایشون به این موضوع علاقه‌مند شده برمیگرده به تجربه‌ای که در کودکی داشته و در خاطرش مونده. آقای سولومون اش وقتی که کوچیک بوده در یک مراسم مذهبی مخصوص یهودیان شرکت میکنه. توی این مراسم میبینه که مادر بزرگش برای همه یک گیلاس شراب میریزه و یک گیلاس شراب اضافه را هم روی میز قرار میده. سولومون از مادر بزرگش میپرسه این گیلاس شرابی که ریخته گذاشتی اینجا مال کیه؟ مام بزرگش میگه این مال پیغمبرمون حضرت الیاسه که میاد از این شراب میخوره. سولومون میگه ولی حضرت الیاس که اینجا نیست. عموش میگه اون میاد از این شراب میخوره ولی ما نمیبینیمش. ولی اگه به گیلاس شراب خوب نگاه کنی متوجه میشی که شراب داخلش کم میشه. سولومون هم زل میزنه به گیلاس و بعد از مدتی احساس میکنه که سطح شراب توی گیلاس پایینتر اومده. این میشه که حرف خانواده‌اش رو میپذیره. اما بعدا که بزرگتر میشه به این موضوع شک میکنه و با خودش میگه آیا واقعاً سطح شراب توی گیلاس پایین اومده بود یا اون باوری که به من القا شده بود باعث شده تا من چنین تصوری بکنم. این موضوع انگیزه میشه که به عنوان یک دکتر روانشناس روی این موضوع تحقیق کنه و آزمایش جالبی رو انجام میده. آزمایش دکتر اش به این صورت بوده که میاد 123 تا دانشجوی داوطلب رو انتخاب میکنه و هر بار یکیشون رو با 4 نفر دیگه که همدستای خود دکتر بودن در یک اتاق قرار میده. اون دانشجو نمیدونست اینا همدستای دکترن و فکر میکرد اونا مثل خودش دانشجو هستن. بعد دکتر میاد و 2 تا کارت نشون این افراد میده. روی کارت اول 1 خط کشیده شده بود و روی کارت دوم 3 تا خط که زیر هر کدومشون یه حرف الفبا هم نوشته شده بود. بعد به این افراد میگفت به نظرتون طول خطی که روی کارت اول هست با طول کدوم یک از خطهای روی کارت دوم مساویه؟ خط A یا B یا C؟ افراد در کلاس به شکلی نشسته بودن که این دانشجو نفر آخر باشه تا اول جواب بقیه رو بشنوه بعد جواب بده. اولش افراد جواب درست دادن و دانشجو هم همینطور. بعد توی کارت‌های بعدی
هر 4 نفر عمدن جواب غلط دادن. یعنی اگه گزینه A درست بود همه میگفتن B، تا نوبت رسید به دانشجو و اون هم گفت B. توی 12 تا کارت بعدی کاملا واضح بود خطی که افراد انتخاب میکنن طولش با خط روی کارت اول فرق میکنه. ولی دانشجو عین 12 بار رو هم جواب غلط داد، در حالی که حالت چهرش نشون میداد که کاملا با تردید داره جواب میده و از جوابش راضی نیست. بعد از انجام این آزمایش روی این دانشجوها آمار نشون داد که 75% اونها جوابهای غلط دادن. بعد دکتر اومد و نحوه آزمایش رو کمی تغییر داد. این بار به یکی از دستیاراش گفت که جواب درست رو بده و 3 نفر دیگه جواب غلط رو بدن. در این حالت فقط 10% دانشجوها جوابهای غلط دادن. یعنی دانشجوها همین که میدیدن یه نفر دیگه هم تو اتاق هست که باشون هم عقیده است، باعث میشد که اعتماد به نفس پیدا کنن و جواب درست رو بگن. بعد دکتر اومد باز هم نحوه آزمایش رو تغییر داد. این بار به جای اینکه دانشجو هم مثل بقیه جواب رو بلند بگه، ازش خواست تا جواب مورد نظرش رو روی یک کاغذ به صورت مخفیانه بنویسه. نتیجه این بار خیلی عوض شد و فقط 1% از دانشجوها جواب غلط دادن. یعنی وقتی جوابش رو بقیه میشنیدن جواب غلط میداد که با جماعت همرنگ بشه، ولی وقتی به صورت مخفیانه جواب رو مینوشت پاسخ صحیحی که خودش ازش مطمئن بود رو یادداشت میکرد. دکتر اش دید جایی که شخص تحت پیر پرشر یا فشار اطرافیان قرار داره ترجیح میده پا روی نظر خودش بگذاره و با گروه همرنگ بشه، ولی وقتی این فشار از روش برداشته میشه اعلام نظر خودش ارجحیت پیدا میکنه. دلیل این انتخاب اینه که انسان موجودی به شدت اجتماعیه و از کارهایی که ممکنه اون رو از جمع جدا کنه و به انزوا بکشه به شدت پرهیز میکنه و سعی میکنه کارهایی رو انجام بده که مورد قبول جمع باشه و با اونا همرنگ بشه، حتی اگه اون کار با اصول و عقایدش مغایرت داشته باشه. این موضوع همرنگی اونقدر برای روانشناسا جذابیت داشت که تعداد زیادیشون آزمایش‌های مختلفی رو انجام دادن تا بیشتر در موردش اطلاعات به دست بیارن. اونا معتقدن 2 دلیل برای همرنگی شخص وجود داره. یکی این که رفتار دیگران واقعا ما رو متقاعد کنه که ما داریم اشتباه میکنیم و اونا درست میگن. این مورد بیشتر زمانی پیش میاد که اطلاعات ما در اون زمینه کامل نیست و ما فکر میکنیم که در اون زمینه گروه از ما بیشتر میدونه و ما باید به دانش اونا اتکا کنیم. دومین دلیل اینه که ما میخوایم از تنبیه گروه که همون طرد شدن و مسخره شدن و قضاوت شدن هست اجتناب کنیم و یا پاداشی مثل دوستی و مقبولیت به دست بیاریم. روانشناس‌ها 3 نوع همرنگی رو هم معرفی کردن. یک، کامپلاینس یا متابعت یا همون پیروی. این همون همرنگی است که ما برای کسب پاداش یا اجتناب از تنبیه انجامش میدیم و قبلا هم در موردش صحبت کردم. همون افرادی که در آزمایش دکتر اش با اینکه میدونستن جوابشون غلطه ولی برای اینکه قضاوت نشن همچنان جواب غلط رو میگفتن. 2، اوبیدینس یا اطاعت هست. جایی که دستوری از یک مافوق به ما داده میشه و ما باید اطاعت کنیم. مثلا مدیر مدرسه‌ای که دستور میده همه باید با یونیفرم مخصوص بیان مدرسه. 3، اکسپتنس یا پذیرش. یعنی عقیده ای از طرف گروه چنان به ما القا شده که اون رو کاملا پذیرفتیم. مثل همون کم شدن شراب داخل لیوان که سولومون تحت تلقین خانواده‌اش کاملا پذیرفتش و باورش کرد. بعضی وقتا هم این پذیرش همون ابتدا شکل نمیگیره و ما درش تردید داریم. ولی خب بعد از پیروی کردن به مرور زمان برامون درونی میشه و بهش اعتقاد پیدا میکنیم.
حالا یه سری آمارم هست که نشون میده چه عواملی در تشدید این همرنگی تأثیر داره. یکیش اکثریت هست، یعنی اگر تو یک جمعی تعداد افرادی که با هم نظر هستن خیلی زیاد باشه، آدم‌های دیگه کمتر جرئت میکنن با نظر اونا مخالفت کنن. ولی اگر تعدادی از افراد در اون جمع ساز مخالف بزنن، شدت همرنگی کم میشه و کسانی که واقعا نظر مخالف دارن با شهامت بیشتری اون رو ابراز میکنن. همونطور که در آزمایش سولومون هم دیدیم، وقتی دانشجو متوجه میشد یک نفر دیگه هم تو اون جمع با اون هم عقیده است، راحت‌تر پاسخ مورد نظر خودش رو اعلام میکرد. مورد بعدی اینه که اگه شخص متعهد باشه به اینکه حتما نظر خودش رو بدون تأثیر دیگران بگه، همرنگی کم میشه. این مورد رو در قاضی‌ها یا داورهای ورزشی میشه زیاد دید. مثلا یک داور فوتبال وقتی میره برای ویدیو چک با بقیه داورها هم مشورت میکنه، ولی در آخر متعهد هست که نظر خودش رو مستقلاً بیان بکنه. یه مورد دیگه شخصیت افراده. محققا متوجه شدن افرادی که عزت نفس کمتری دارن بیشتر تمایل به همرنگ شدن دارن تا کسانی که از عزت نفس بالاتری برخوردارن. مورد بعدی برمیگرده به فرهنگی که در جامعه غالبه. همرنگی در جوامع جمع‌گرا مثل چین و نروژ و ژاپن بیشتر از جوامع فردگرا مثل فرانسه و آمریکا دیده میشه. همچنین آمار یک تفاوت کوچیک ولی پایداری رو در مورد جنسیت افراد و شدت همرنگیشون نشون میده و اون اینکه خانوم‌ها بیشتر از آقایون تمایل به همرنگ شدن دارن. البته این تفاوت اونقدر کم بودی که خیلی از روانشناسا دیگه بهش نپرداختن. مورد آخرم جایگاه شخص در اون گروه هست. هرچی شخص در اون گروه از موقعیت مستحکمتری برخوردار باشه، راحت‌تر میتونه ساز مخالف بزنه و همرنگ اون گروه نشه. همرنگی صرفاً یک پدیده خوب یا بد نیست و بستگی به موقعیت شخص و نوع عمل گروه داره. اگه جمع دارن کار خوبی رو انجام میدن و ما هم به انجام اون کار اعتقاد داریم، همرنگی خیلی هم خوبه. یعنی ارزش‌ها و اصول ما با گروه هم راستا هست و کاری هم که داره انجام میشه کاری است که با اصول اخلاقی مغایرتی نداره. مثل نریختن زباله در سطح شهر. اگه ما با دوستایی بریم بیرون که به حفظ محیط زیست اعتقاد دارن و این جزء ارزش‌های خود ما هم باشه، خیلی خوبه که همرنگ این جماعت بشیم. ولی اگر گروه داره کاری انجام میده که با ارزش‌های اخلاقی نمیخونه و ما قلباً اون رو قبول نداریم، بهتره تحت تاثیر جمع قرار نگیریم و روی اصول خودمون بایستیم و با جمع همراهی نکنیم. یک مثال خیلی مخرب در زمینه همرنگی نوجوانایی هستن که به خاطر همین همرنگی با دوستاشون به مصرف الکل و مواد مخدر روی میارن. پس اگه بتونیم فرزندانی تربیت کنیم که از اصول اخلاقی که یاد گرفتن به هیچ قیمت کوتاه نیان، میتونیم اونا رو راحت تر از خطراتی که در جامعه هست مصون بداریم. یه فیلم سینمایی آمریکایی هم در سال 1957 ساخته شده به اسم 12 Angry Men یا 12 مرد خشمگین. بهتون توصیه میکنم حتما این فیلم رو ببینید. من برای اینکه فیلم رو سپویل نکنم توضیح در مورد داستانش نمیدم، ولی این فیلم به خوبی موضوع همرنگی رو در هیئت منصفه یک دادگاه به نمایش گذاشته که مطمئنم از دیدنش لذت خواهید برد. در مورد موضوع همرنگی میشه ساعتها بحث کرد، ولی چون من نمیخوام اپیزودهای پادکستم خیلی طولانی بشه، این بحث رو همینجا میبندم. اگه علاقه‌مندین بیشتر در این مورد بدونین، میتونین عبارتهای کانفورمیتی یا پیر پرشر رو گوگل کنین و کلی آزمایش‌ها و مطالب جالبی که در این زمینه هست رو ملاحظه کنین. این اپیزودم همینجا به پایان میرسه. تا اپیزود بعدی، خدا نگهدار.